بسم الله الرحمن الرحیم و بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان ارجمند، این لحظه ها باز با قصه نوح علیه السلام خواهیم بود. نوح نبی، پیامبری اولوالعزم، پیامبری که این عمر مدید 950 سال عمر خود را در دعوت و تبلیغ مردم سپری کرد. 950 سال برای هدایت قومش سعی و تلاش کرد. آنها را روزانه دعوت کرد، شبانه دعوت کرد، در تنهایی دعوت کرد، در جمع آنها را دعوت کرد. به هر اسلوبه، به هر شیوه آنها را به سوی دین حق، به سوی یکتاپرستی، به سوی توحید الهی دعوت میکرد. و این همه سالهای طولانی قوم او با او برخوردی ناجوان مردانه میکرد. او را تهمت میزدند، او را طعنه میکردند و او را به اوصاف پست و بد نسبت میدادند. منتها نوح علیه السلام خسته شد. از دعوت و تبلیغ نه، چون که این عبادت است، بلکه از تهمت و بهتان مردم خسته شد. منتها انسان است، اگرچنده که پیامبر اولوالعزم است، اگرچنده که از خصلت صبوری خیلی برخوردار است، اما از آهن که نیست، انسان است. خسته شد زیرا او نه 10 سال و 20 سال، نه 100 سال و 200 سال، بلکه 950 سال این وظیفه را اجرا میکرد. 950 سال طعنه و تحقیر این قوم سرسخت را میشنید. حق دارد که خسته شود، حق دارد که از خداوند کشایش و فرج درخواست کند، خاصتا بعد آنه که قوم سرسختی او را تهدید به قتل هم کردند. آنگونه که قرآن حکایه کرده، به نوح علیه السلام گفتند قالوا یا نوح لئن لم تنتهی لتکونن من المرجومین. یعنی گفتند ای نوح، اگر تو از این کارت دست نکشی، باز نیستی از این دعوتت، حتما لتکونن من المرجومین، تو از سنگسار شده ها خواهی بود. یعنی نه فقط کشتن به یک شیوه عادی، بلکه کشتن با این صورت و شیوه حقیر و پست، با این عذاب اذیت، سنگسار کرده تو را خواهیم کشت. گفته تهدید کردن. دوستان عزیز، این از سلاح اهل باطل. اهل باطل چون میدانند که در گفتگو، در بحث، در پیش آوردن دلیل و برهان مغلوب می شوند، تاب نمی آورند، راهی از بین بردن دعوتگر را پیش می کنند. او را زندان می کنند یا او را از بین می برند. وجود دعوتگر و دعوت اصلاحگر کرسی آنها را، ثروتی از راه خیانت و ظلم جمع کرده آنها را خطر دارد. بنابراین دعوتگر را می خواهند از بین ببرند. این قوم سرسخت به نوح علیه السلام تهدید قتل کردند و گفتند آن عذابی را که ما را هشدار میدهی بگذار، به سر ما بیاور. حضرت نوح به آنها گفت انما یأتیکم به الله، خدا آن عذاب را میارد، الله عز و جل آن عذاب را خواهد آورد و چون عذاب فرا رسد هیچ یکی شما نجات نخواهید یافت. با این سرسختی با او برخورد میکردند، با این شیوه، با این درشتی او را تهدید قتل کردند. چگونه این پیامبر رو به دعا نآرد و خلاصی از خدا نپرسد؟ حتی همسرش و فرزندش او را تنها گذاشتند، خذلان کردند، به او ایمان نآوردند. همسرش در کفر باقی ماند، اینچنین پسرش به او ایمان نآوردند و در صف مشرکان و کافرانی بودند که از آنها نوح علیه السلام اذیت میدید. این پیامبر اولوالعزم، این پیامبر صابر، منتها رو به پروردگار آورد. خداوند عزوجل را، این قادر مقتدر را دعا کرده. گفت آنگونه که در سوره شعراء دعای او حکایه شده، گفت قال رب ان قومی کذبون فافتح بینی و بینهم فتحا ونجنی ومن معی من المؤمنین. نوح علیه السلام با این دعای پر از درد و الم، با این دعای پر از حسرت، خداوند یکتا را دعا کرد. گفت پروردگارا، قوم من مرا تکذیب کردند، قوم من مرا دروغگو شماریدند، رسالت مرا نپذیرفتند. من که پیامبر آنها، به سوی آنها فرستاده شدم، مرا که تو برای هدایت آنها فرستادی، مرا میگویند دروغ میگویی. کذبون، تکذیبم کردند. این ناصحی امین، این شخص مشفق برای آنها، این شخص خیرخواه برای آنها
که از سوی خداوند فرستاده شده او را تهمت زدند، بهتان کردند، دروغگو شماریدند. پروردگارا قوم من مرا تکذیب کرد. فافتح بینی و بینهم فتحا، پروردگارا حکم صادر کن، فیصله کن میان من و میان آنها حکم صادر نما و من و مؤمنانی که همراه من هستند ما را نجات بخش. قرآن جای دیگر برخورد شدید قوم نوح را و تهمت و بهتان آنها را نسبت این پیامبرشان و اینچنین دعای حضرت نوح را حکایه کرده فرموده کذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه انی مغلوب فانتصر. یعنی پیش از این مشرکان مکه به پیامبر صلی الله علیه و سلم تسلی می‌دهد خداوند، پیش از اینها قوم نوح نیز پیامبرشان را تکذیب کرده بودند، بلکه گفتند مجنون، دیوانه است، آنگونه که خود پیامبر صلی الله علیه و سلم را نیز به این وصف بد وصف کردند، طعنه زدند. قوم حضرت نوح را نیز چون این طعنه ها میزد، گفتند این دیوانه است. یعنی آن شرک و بت پرستی، آن راه باطلی که از اجدادشان میراث گرفته بودند در نظر آنها عقل بود و خرد بود و راه درست، و آنچه که این پیامبر اولوالعزم از پروردگار آن هدایت و توحید و عبادت درسته که برای آنها تعلیم میداد آن را جنون و دیوانگی حکم میکردند. و از دوجر و از آنها خیلی زجر دید، زجر و توبیخ و سرزنش ها میدید، طعنه ها میدید، تهدیدها به قتل و به تعذیب میدید. قالوا مجنون و ازدجر فدعا ربه انی مغلوب فانتصر. این پیامبر اولوالعزم شکایت پیش خدا برد و فرمود پروردگارا من مغلوبم پیش این قوم سرکش که اکثر هستند، چون مردمان اندکی با او ایمان آورده همراه شده بودند، من مغلوبم پیش این قوه کفر و شرک، فانتصر، پروردگارا مرا نصرت بخش، مرا یاری کن. این پیامبر با این التجا و تضرع از خداوند جبار کمک خواست. ببینیم دوستان عزیز، اگر یک نفر شخص عادی باشد و ظلم ببیند، مظلوم باشد، میان دعای او و میان آسمان هیچ پرده ای نیست، دعای مظلوم قبول می شود، آه مظلوم خیلی زود شنیده می شود. کجا رسد که اگر آن مظلوم پیامبری اولوالعزمی باشد که 950 سال خود را در دعوت و ارشاد مردم سپری کرده باشد، این همه صبر و شکیبایی در راه خدا از خود نشان داده باشد و این همه تحقیر و این همه تهدید را در راه دین به او روا دیده باشند. مظلوم نوح نبی علیه السلام است که از پروردگار کمک می‌خواهد و پروردگار البته به صدای او گوش می‌دهد. در جای دیگری قرآن، یعنی در سوره‌ای که به نام همین پیامبر نامگذاری شده، یعنی در سوره نوح، خداوند عزوجل جانب دیگر را از دعای حضرت نوح نقل کرده. فرموده و قال نوح ربی لا تذر على الارض من الكافرین دیارا انك ان تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا الا فاجرا کفارا. پروردگارا در روی زمین هیچ کافری را زنده مگذار، چون که اینها اگر زنده مانند باز مثل خود کافری دیگری به دنیا می آورند، از اینها باز کافری دیگری به وجود می آید و این کفر را به میراث می گیرند و این عداوت را با دینی تو، با پیامبری تو، با رسالت تو ادامه می دهند. پروردگارا ما را از این بلا خلاصی بخش. گفته دعا کرد. صدای این پیامبری مظلوم، صدای این پیامبری رنج دیده، اذیت دیده در راه دعوت به درهای آسمان رسید. دعای او شنیده شد. به نوح علیه السلام وحی آمد. خداوند عزوجل فرموده و اوحی الی نوح انه لن یؤمن من قومک الا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا انهم مغرقون. یعنی به نوح علیه السلام وحی فرستاده شد. خداوند او را خبر کرد که بجز این عددی که به تو ایمان آوردن از این قوم سرکش، از این قوم سرسخت دیگر هیچ کسی ایمان نمی آورد. دیگر محزون نشو و غم آنها را مخور. آنها شایسته شفقت و غمخواری نیستند. کافی است این همه قرنهای مدید، 950 سال کافی است این همه
غمخواری و شفقتی که برای آنها کردی و قدر نکردند. دیگر از میان آنها کسی ایمان نمی آورد، بلکه به کار دیگری مشغول شو. حالا وقتی کار دیگری فرا رسیده، واصنع الفلک باعیننا و وحینا، پشت ساختن کشتی شو، کشتی بساز زیر نظارت ما، به ارشاد و به راهنمایی ما که توسط وحی تو را خواهیم فهماند که چگونه کشتی را باید سازی. نوح علیه السلام در ساحل زندگی نمی‌کرد و به کشتی سازی و کشتی رانی هیچ عهد و سابقه ای نداشت و باری اول است که در روی زمین شخص کشتی می سازد. کشتی سازی از سنت حضرت نوح علیه السلام است. مفسران گفتند اولین بار کشتی به دست حضرت نوح به وحی الهی ساخته شد. خداوند امرش کرد تا چوبها جمع کند، تا میخها سازد، تا با آن مؤمنانی که با او ایمان آوردند یک جا پشت این وظیفه شوند و چوبها جمع کنند و کشتی برای روزی که خدا میخواهد عذاب نازل شود کشتی آماده کنند. ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انهم مغرقون. حکم من صادر شده در مورد آنهایی که به خود ظلم کردند، آن کافران سرسخت که دعوت را نپذیرفتند، هدایتی مرا پشت سر کردند، در مورد آنها با من حرف مزن، یعنی برای آنها شفاعت مخواه. دیگر کار از کار گذشته، آنها شایسته شفاعت نیستند. انهم مغرقون، بلکه حکم من صادر شده که آنها باید غرق شوند. حضرت نوح با مؤمنانی که همراهش بودند به ساختن کشتی پرداختند. چوب می آوردند و درست می کردند و به کار نجاری کشتی سازی آغاز نمودند. اما این قوم سرسخت که قبلا هم مسخره می کردند دعوت پیامبر را، خود این پیامبر را استهزا و تمسخر می کردند، چون از نزد آنها می گذشتند به استهزا او را تمسخر می کردند. به حال او می خندیدند که شما آبی نیست، بحری نیست، کشتی چرا می سازید؟ این چی کار است؟ این را حماقت و جنون و کاری بیخردانه و بیعقلانه حضرت نوح با آن مؤمنانی که همراه او بودند به ساختن کشتی پرداختند. چوبها می آوردند از جنگل ها، چوب جمع می کردند، یکی میخ می ساخت، دیگری می تراشید، سومی آن را محکم می کرد. همه پشت کار و پشت اجرای وظیفه بودند که وحی آنها را به این امر کرده بود. اما این قوم سرسخت کافران که به نزد آنها می گذاشتند، آنگونه که قبلا نیز استهزا و مسخره می کردند، به حال مؤمنان و به حال حضرت نوح می خندیدند. قرآن استهزای آنها را حکایه کرده فرموده و یصنع الفلک و کلما مر علیه ملأ من قومه سخروا منه. حضرت نوح کشتی می ساخت و هر بار که این قوم کافر به پیش او می گذشت به حال او می خندیدند، مسخره می کردند که نه بحر است، نه آب است، نه باران است، چرا تو کشتی می سازی؟ گفتند این کار را حماقت می گفتند. قال ان تسخروا منا فانا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من یأتیه عذاب یخزیه و یحل علیه عذاب مقیم. حضرت نوح در جواب آنها می گفت حالا که شما به حال ما می خندید، ما را مسخره می کنید، ما نیز به حال شما خواهیم خندید، ما نیز شما را مسخره خواهیم کرد، به شما جواب مثل خواهیم داد. حالا که به حال ما می خندید، روز فرا خواهد رسید که ما به حال شما می خندیم. به زودی خواهید دانست و خواهید دید که عذاب خار کننده دردناک به سر کی خواهد آمد و کی در عذاب باقی خواهد ماند. به زودی خواهید دید. حضرت نوح آنها را با این ثبات و استواری، با این یقین جواب می گفت، چون که توسط وحی خبر شده بود، خداوند او را خبر کرده بود که طوفان خواهد آمد و این قوم غرق می شوند. تو سفینه ساز و به استهزای آنها توجه مکن. روز و موعد آن عذاب که فرا رسد آنها همگی غرق شده هلاک خواهند شد. پس از ساخته شدن این سفینه نخستین در روی زمین که به دست این پیامبر اولوالعزم، به دست حضرت نوح با امر الهی، با وحی الهی ساخته شد، چی شد؟ یا دقیق‌تر این طوفانی که خداوند آنها را وعید داده بود چگونه رخ داد و چگونه به وجود آمد و این قوم سرنوشتشان چی شد، در برنامه‌های بعدی خواهیم شنید. در حفظ و امان خداوند باشید.